عرض میکنم آخرین حرف من مربوط به جنایات حیرت انگیز رژیم صهیونیستی در غزه است. واقعا حیرت انگیز. انسان باورش نمی آمد که اینجور اینها طرحهای جنایت آمیزی داشته باشن. ببینید اینا یک بمب مینداختن، یک خانه دو خانه خراب میشد، 10 نفر 15 نفر مثلا شهید میشدن. دیدن نه این کمه. حالا چه کار میکنن؟ حالا یه مرکزی رو درست میکنن به عنوان تقسیم غذا، چون مواد غذایی که وارد غزه نمیشه، به عنوان تقسیم غذا مردم هجوم میبرن برای اینکه غذا از اونجا بگیرن. اینا با یک مسلسل 10 برابر اون چیزی رو که با بمب از بین میبردن از بین میبرن. کشتن مردم براشون گران تمام میشد، ارزانش کردن. باید بمب مصرف میکردن، حالا گلوله مصرف میکنن. این حیرت انگیزه. واقعا این جنایت انسان رو متحیر میکنه که چقدر انسان ممکنه پست و خبیث و شقی و شریر باشه که بتوانه چنین کار رو بکنه. البته آمریکا هم در این جنایت شریک. آمریکا هم دستش در این جنایات آلوده است. به همین دلیل هم هست که ما گفتیم، تکرار کردیم و اصرار میکنیم که باید آمریکا از این منطقه خارج بشه.